سلام دوستان عزیز، انشالله که جور و صحتمند باشین در هر جایی که هستین. فصل زیبای پاییز است و گفتم که چی بهتر که ریسیپی های خزانی را بر شما نشان بدم. میریم امروز با هم طرز تهیه مافین رو ببینیم. یک رقم کیک است که بسیار خوشمزه است، همراه کدو جور میشه. خیلی تا آخر برنامه همراه من باشین. بسیار خوب، کدوی ما شسته شد. حالا ایرا توتا میکنیم. بالاخره موفق شدم که کدوی ما توتا کنم. یک کمک بازو کار بود برش، اما خیره. خیلی خستای کدو را امرای یک قاشق میکشیم و یادتان باشه که خسته ها رو اوسه نندازیم، به خاطر که من براتون یک ویدیو نشان میدم که چه قسم خسته هایتان توست کنیم. خیلی منتظر ویدیوی آینده باشین. شما میتونین که امی پوره کدو را از بازار بخرین، آماده است. اما من خوش دارم که پوره را خودم جور کنم، به خاطر که میفهم که چی بهش گرد میشه. کدوهای ما را توتا کردیم، حالا میمانیم در پتنوس که داشت ما پختش کنیم. یادتان باشه داشتان در درجه 350 باید گرم شود و میمانیم که این به مدت 30 دقیقه پخته شود و بعد از او را مثل یک پیوره جورش میکنیم. بسیار خوب دوستان عزیز، از فرصت استفاده میکنیم. میمانیم که کدو ما پخته شود و مواد لازمه به شما عزیزان ما معرفی میکنم. از آرد شروع میکنیم. اینجا من آرد معمولی دارم، مغز ونیلا. اینجا من مسکه استفاده میکنم. شما میتونین که روغن عادی استفاده کنید. 2 عدد تخم مرغ باید دمای درجه اتاق داشته باشه. شکر قهوه‌ای، شکر سفید و این دلخواسته میتونین که استفادهش کنین یا نه. کشمش، جوز است، نمیفهم که صحیح تلفظش میکنم. پودر دارچین داریم، همراه پودر میخک و یک کمک نمک. اول می مواد خشک ما را استفاده میکنیم، گفت میکنیم. پودر جوز استفاده میکنیم، پودر دارچین و میخک، نمک، بیکینگ پودر، بوره سفید، بوره قهوه‌ای یا بوره زرد ما را استفاده میکنیم. کل مواد خشک با هم مخلوط میکنیم. حالا کشمش ما را اضافه میکنیم، بازم مخلوط میکنیم پیش از اینکه مواد تر ما را استفاده کنیم. میکسر ما را استفاده میکنیم، آسان تر است برام. کدوی ما آماده شد. حالا نوبت است که پوستش بکنیم. یک کمک داغ است اما خیره. کدوی ما پوست شد. حالا نوبت است که کدوی ما را در بلندر بندازیم و بلندش کنیم تا که پیوره ما آماده شود. یک کمک کریم برش اضافه میکنیم. این هم کریمی است که لاکتوز فری است. بسیار خوب دوستان عزیز، پیوره ما آماده شد. طوری که میبینیم بسیار مقبول، رنگ زیبایی داره و طعمش هم بسیار خوبش است، به خاطر که در داش ماندیم و در اونجا پخته شده. خیلی این ما را گرد میکنیم و حال نوبت است که مسکی ما را گرد کنیم. یک کمک ونیلا گرد میکنیم، یک کمک زیاد و 2 دانه تخم مرغ داریم اینجا. فقط من یک دانه گرد میکنم، باز یک دانه دیگه شد بعدا. حالا کلی چیزا با هم مخلوط میکنیم. مکسرتون استاپ میکنین و یک دانه تخم مرغ دیگه که داشتیم استفاده میکنین و قاشقتان میگیرین، دور و دور کاسیتان یک دفعه شور میتین که کل جایی بتونه مخلوط شود. دو چیزا با هم پس میکس میکنیم. یک
قسمت بسیار دلخواسته به خاطر که شوهرم بسیار چاکلت خوش داره. خیلی اینه میره استفاده میکنم، اضافه میکنم و اگه شما خوش ندارین میتونین که ایره اضافه نکنین. کلی چیز ما آماده است. مکسچر ما را که میبینین آماده است، بسیار بسیار خوشمزه است. من تیستش کردم پیش از اینکه پخته شود و من این ورقکای مافین دارم که بسیار آسان است که میشه دیش پخته کرد، کیککا را یا مافین را. و اگر ایره ندارین میتونین یک ذره کوکینگ سپری بگیرین، روغن بگیرین و چربش کنین. خیلی من اینه میره دارم، اینه میره استفاده میکنم و بسیار رنگش خوش میاد به خاطر که رنگ پاییزی را داره. قشق آیس کریم را میگیریم که بسیار یک ابزار است که کمک میکنه به آشپزخانه و اگر کلانترش داریم میتونین کلانتر استفاده کنین. برای خوشمزه تر شدن میتونین که یک ذره چارمغز سرش پاش بتین و برای یک تزیین مقبولشان امی بسیار خوب است. تقریبا مافینای ما یا کیکای ما آماده است. یادتان باشه که داشتان در درجه 425 باشه و یا را به مدت 5 دقیقه اول پخته میکنیم. باز درجه حرارت ما را به 350 میاریم و به مدت 20 دقیقه پختهشان میکنیم. دوستان میبینین که باقی مانده پیوره ما را اینجا داره. ایره در سگ مندازم و در فریزر نگاهش میکنم تا که بتونم چند تا ریسیپی دیگه به شما عزیزان جور کنم. واقعا این ریسیپی یکی از بهترین ریسیپی است و بسیار بسیار مزه‌دار است. یک دفعه امتحانش کنین، حتما خوشتان میآید. دیگه خدا کنه که لذت برده باشین از این ریسیپی. تا هفته دیگه و یک ریسیپی دیگه. خدا نگهدار شما.